سرخط خبرها: نتانیاهو: شروط حماس را نمیپذیریم. وزیر دفاع اسرائیل: به زودی وارد رفح خواهیم شد. حمله مرگبار موشکی القسام به پایگاه کرم ابو سالم اسرائیل و شدیدترین حمله حزب الله به کریات شمونه. سلام و درود خدمت همه شما همراهان گرامی، به سرویس خبری این ساعت خوش آمدید. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل امروز یکشنبه در جلسه کابینه گفت که با شروط حماس در مذاکرات آتش بس موافقت نخواهد کرد. یک مقام ارشد حماس صبح امروز به روزنامه العربی الجدید خبر داده بود که حماس بدون پایان جنگ و خروج کامل نیروهای اسرائیلی از نوار غزه هیچ توافقی را نخواهد پذیرفت. نتانیاهو در این باره گفت: نمیتوان خواسته حماس در خصوص توقف کامل جنگ و خروج از غزه را پذیرفت. او در ادامه گفت: پذیرش درخواست حماس به این معناست که ما قبول کرده ایم آنها در قدرت باقی بمانند. نخست وزیر اسرائیل همچنین گفت: جنگ در غزه را تا زمان تحقق اهداف ادامه خواهیم داد. پذیرش شروط حماس یعنی تسلیم شدن در برابر ایران. وزیر دفاع اسرائیل: به زودی وارد رفح خواهیم شد. یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل در اظهارات گفت: به زودی وارد رفح خواهیم شد. حماس خواستار انعقاد توافق نیست. حمله مرگبار موشکی القسام به پایگاه کرم ابو سالم. منابع عبری زبان اعلام کردند در حمله موشکی امروز به پایگاه کرم ابو سالم در جنوب اراضی اشغالی دست کم دو نظامی اسرائیلی کشته شدند. این منابع همچنین از زخمی شدن شماری دیگر در این حمله خبر می‌دهند. چند بالگرد اسرائیل برای جابجایی کشته‌ها و مجروحان در این منطقه به زمین نشسته است. منابع اسرائیلی حمله امروز به پایگاه کرم ابو سالم را خطرناک توصیف کردند. شبکه 12 تلویزیون اسرائیل هم تعداد مجروحان را 7 نفر اعلام کرده و گفته حال 3 نفر از آنها وخیم است. مجروحان به بیمارستان سوروکا منتقل شدند. قبل از این گردان قسام اعلام کرده بود که در عملیات مشترک با گردانهای قدس پایگاه اسرائیلی کرم ابو سالم را هدف حمله موشکی قرار داده است. و شدیدترین حمله حزب الله به کریات شمونه. مقاومت اسلامی لبنان با صدور بیانیه اعلام کرد که رزمندگان مقاومت امروز یکشنبه توانستند شهرک کریات شمونه ارتش اسرائیل را هدف قرار دهند. مقاومت اسلامی لبنان در بیانیه اول خود اعلام کرد که در حمایت از مردم مقاوم فلسطین در غزه و پشتیبانی از مقاومت شجاع و شریف آن و در پاسخ به جنایت هولناک رژیم اسرائیل در شهرک میس الجبل که منجر به شهادت و زخمی شدن تعدادی از غیر نظامیان شد، رزمندگان مقاومت اسلامی امروز یکشنبه شهرک کریات شمونه را با ده ها موشک کاتیوشا و فلق هدف قرار دادند. رسانه‌های اسرائیل بعد از واکنش راکتی و موشکی حزب الله به بمباران خانه‌ای در جنوب لبنان گزارش دادند که 20 راکت به شهرک‌های کریات شمونه اصابت کرد که یکی از سخت‌ترین حملات علیه این منطقه از زمان آغاز درگیری‌ها بوده و طی آن خسارت‌های گسترده‌ای به این منطقه وارد شده است. شیخ نعیم قاسم معاون دبیرکل جنبش حزب الله پیشتر تصریح کرده بود که به هر تجاوز رژیم اسرائیل قطعاً پاسخ خواهند داد و با هر گونه اقدام تنش‌آمیز مقابله خواهند کرد. هرگز از رویارویی با دشمن عقب نشینی نمی کنیم و حمایت از مقاومت فلسطین را پایان نمی دهیم و هرگز بسته شدن این پرونده را نخواهیم پذیرفت مگر اینکه پرونده غزه و آتش بس بسته شود. شیخ نعیم قاسم گفت که پشتیبانی از غزه در حقیقت پشتیبانی از لبنان است، زیرا آنچه در غزه جریان دارد در برابر خود می‌بیند و اگر سکوت کند قربانی بعدی خواهد بود. مقاومت اسلامی لبنان همچنین در دومین بیانیه امروز خود از هدف قرار دادن تجهیزات جاسوسی اسرائیل در مرکز نظامی رامیا با سلاح مناسب خبر داد. در بیانیه مقاومت فلسطین آمده است: مجاهدین مقاومت اسلامی در حمایت از مردم استوار و ثابت قدم فلسطین در نوار غزه و در حمایت از مقاومت دلیرانه و شرافتمندانه آنان تجهیزات جاسوسی رامیا را با سلاح‌های مناسب هدف قرار دادند که مستقیم به اهداف مورد نظر اصابت کرده است.